سلام خدمت همه دوستان و بینندگان عزیز. حالتون چطور؟ آریان رسولی پور هستم و به یکی دیگه از ویدیوهای کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدین. خب من در این ویدیو امروز میخوام در مورد کوانتیفایر ها تعدادشون صحبت کنم که بیان کننده کمیت در زبان انگلیسی هستن. پس با من همراه باشین. من مثل همیشه تصویر خودم میبندم تا اسلاید نمایش داده بشه. خب اول با all, whole, every و each شروع میکنیم. هر کدوم از اینا معانی دارن این کوانتیفایر ها که بیان کننده کمیت هاست. مثلا all یا all تو امریکن به معنای 100% کامل هست که یعنی معنای همه هست. مثلا select all همه را انتخاب کن. not all یعنی نه همه، 50% یه مقداری وجود نداره، یعنی 100% قطعی نیست همش، یعنی همه منفیش. none of یعنی هیچ کدام وجود نداره، هیچ کس وجود نداره، 100% وجود نداره. حالا 3 تا مثال از هر کدوم میزنم. Please select some words from the vocabulary builder. Which words do you need? I need all of them. I need all of them. من به همه آنها نیاز دارم. Do you need all of them really? Not all. Not all. این نه همشون. خب حالا بخوایم با none of مثال بزنیم میتونیم بگیم Which words is best for you? کدوم کلمه مناسب توه؟ None of them is not suitable for me. هیچ کدوم از اینها برای من مناسب نیست. None of them. هیچ کدوم از آنها یا از اون اشیا یا اشخاص. whole میشه به معنای یک کل یا آلی که یک پارچه از سر تا سریه. بذار اینجوری بهتون بگم. مثلا یک چیز یک پارچه مثلا کلاس، یک پیرهن، یک مثلا وسیله‌ای که سراسر شما در نظر میگیریم یک کل یک پارچه رو از whole استفاده میکنیم. I feel pain in the whole of my body. I feel pain in whole of my body. من در سراسر بدنم احساس درد میکنم. خب این مثالی از whole بود. I hate of whole of these shirts. I hate of color of whole of these shirts. من از سراسر این پیرهن ها، رنگ این پیرهن ها خوشم نمیاد. متنفرم. خب حالا تفاوت every و each چیه؟ every بیان کننده تعدادی جز از کل معین یک پارچه است که به معنی هر هست. هر در فارسی یعنی مثلا میخوایم هر دانش آموزی باید کارت شناسایی بیاره. Every student must have ID cards. Every student or every applicant must have ID card. خب این به معنای هر هست تو زبان فارسی. اما وقتی که ما میخوایم از یک کل معینی تعدادی رو جدا کنیم از یک مجموعه، مثلا به عبارتی بیان کنیم تعدادی جز از کل معین چند تیکه رو از ایچ استفاده میکنیم. یعنی ما از یک مجموعه بیایم تعدادی رو جدا کنیم، از ایچ استفاده میکنیم که در فارسی معادلش میشه هر کدام از. خب each of these applicants must have separate ID card. Each of these applicants must have their valid ID card. یعنی هر کدام از این داوطلبان باید کارت شناسایی معتبر خودشون رو داشته باشن، مدارک هویتی معتبر خودشون رو داشته باشن. اینجا از ایچ استفاده میکنیم. both of به معنای این هست که هر دو رو میخوایم ساپورت کنیم. من یک بار دیگه به تصویر برمیگردم تا یه مثالی از این both of و neither nor براتون بزنم. خب وقتی ما میخوایم بگیم both of میگیم که به عنوان یه مثال which pen do you want. مثلا من یه فروشنده میگم which one do you want to buy. Which one do you want to buy. تکرار کنین. کدوم یکی از اینا رو میخوای بخری. Which one do you prefer. Which one do you prefer. خب شما میتونین بگین من هر دوی اینها رو میخوام. نمیتونین بگین که یعنی مرسوم نیست که بگیم که I want both of I want red and black. No, it's wrong. You must say, tell me, I need both of them. I need both of them. خب
حالا اگه ما بخوایم بگیم که هیچ کدوم از اینها رو من نیاز ندارم، آبی نیاز دارم، مثلا من میگم که I don't need neither black nor red. Neither black nor red. I need only blue pen. I need only blue pen. خب پس اگه ما بخوایم بگیم که هر دوی اینها رو من نیاز دارم، از both I need both of them. وقتی ما بخوایم بگیم که هیچ کدوم از اینها رو نیاز ندارم، میگیم neither this one nor that one. Got it? Yes, I know you got it. Thank you. خب در اسلاید بعدی همونجور که مشاهده میکنید تفاوت few, little, less, a few and fewer براتون مشخص میشه و توضیح داده میشه. خب در اول این نکته رو بگم که few از a few کمتره. برای اینکه تو ذهنتون بمونه این نکته، یه تکنیک میگم. few چند حرف داره؟ 3 تا. F E W. a few چند تا حرف داره؟ 4 تا. A plus few. یعنی همونا رو داره برای A. کدومشون بیشتره؟ خب طبیعتا few چون 4 تا حرف داره. پس few از few بیشتره. یه تکنیک طلایی بود که بهتون گفتم، حاصل سالها تجربه من و مطالعه من در گرامر انگلیسی هست. پس اون رو یادداشت کنین و گوشه ذهنتون داشته باشین یا تو نوتبوکی جایی بهار. و few هر کدوم به معنای تعداد کمی یا خیلی کم هست. اما بازم میگم few به خاطر اینکه 3 حرف داره، برای اینکه یادتون بمونه اینو میگم، از few بازم کمتره. little, elite. little, elite. کدوم تعداد حرف بیشتری داره؟ elite. پس elite به معنای کمه، little به معنای خیلی کمه. پس در نظر بگیرید الیته یه حرف بیشتر داره از لیته، پس ما میگیم که الیته بیشتر از لیته هست. حالا تفاوت فیو لیته چیه؟ فیو معمولاً 99% برای اسامی قابل شمارش استفاده میشه. There are few rules in this country. قواعد کمی هست در این کشور. There are few scientists in this class, in this atmosphere. یعنی در این فضای فکری تعداد کمی دانشمند وجود داره. اما مثلا ما میخوایم یه چیزی غیر قابل شمارش به کار ببریم، میگیم که مثلا میگه آب هست ولی کمه، یا آب کمه تو این شهر. There are little water inside the city. There is little water inside the city. یعنی که مقدار کمی آب در این شهر وجود داره. یه مثال براتون میارم. Little can be down about. Little can be down about. کار زیادی نمیشه برای فلان کس کرد. مثلا بگیم we do done everything but little can be done about this patient. Little can be done about this patient. کار زیادی نمیشه برای این بیمار انجام داد. Quite a few که مساوی کاملا با a lot of numerous. حالا تفاوت a lot of و numerous چیه؟ با من همراه باشین که بهتون بگم. خب a lot of به معنای مقداری زیادی چیز غیر قابل شمارش هست، ولی numerous مقدار زیادیش چیز قابل شمارش هست. در 90% موارد. 10% موارد چیه؟ حالا سوال پیش میاد، سوال خوبیه. a lot of کمتر از numerous هست. وقتی there are a lot of problems inside this case، یعنی مشکلات زیادی در این کیس وجود داره، یعنی که مشکلاتی در 10 تا 20 تا مشکل هست که زیاده. ولی وقتی میگیم there are numerous people living in the city، یعنی تعداد کثیری از مردم. خب ما 20 تا آدم توی شهر دیگه نداریم، تعداد کثیری از آدم ها رو داریم که توی این شهر زندگی میکنن. مثلا میگیم که there are numerous people living in Istanbul. There are numerous people living in Tehran. تعداد زیادی there are numerous people living in Delhi. تعداد زیادی مردم در دهلی یا تهران یا استانبول زندگی میکنن. این بود از این اسلاید. Let's go to next slide please. Next slide. Yes. And eventually this is the last slide and illustrates you the differences between among and between. Okay, what's the differences between
the among and between. Between is between two physical things, but among is draw out some people and something that's all abstract. ببینیم between زمانی استفاده میشه که ما دقیقاً بین دو چیز یه چیزی رو داشته باشیم. مثلا تصویر خودم رو نشون میدم تا بیشتر براتون متوجه بشین این قضیه رو و جا بیفته. For example, these are two mobile phones which are mine. Okay? My head or my glasses is between the yellow phone and black phone. My glasses is located between yellow phone and black phone. Or as another example, Iran is located between Afghanistan and Iraq. Or Turkey is located between Asia and Europe. Okay? Between یعنی که بین دو چیز. اما وقتی ما میگیم among یعنی این که ما داریم میگیم در میان چیزی. For example, this book is bestseller among other books. This book is bestseller among other books. یعنی این کتاب در میان سایر کتاب ها پرفروشه. خب برمیگردیم به اسلاید. یه مثال دیگه هم برای among هست. This film won the Golden Globe Prize among other films. This film won the Golden Globe Prize among the other films. یعنی که این فیلم در میان سایر فیلم ها برنده جایزه گلدن گلوب شد. That's it. Thank you for attending on my YouTube channel. Please don't forget to like and subscribe and ring the bell and share my videos to anybody needs it and appealing to watch them. Thank you so much. Until the next session. Goodbye. Farewell. دوستان مرسی که در کانال یوتیوب من شرکت کردین. لطفا اگه از ویدیوها خوشتون اومد و دوستانی دارین که از این ویدیوها لذت میبرن خوشحال میشم لایک کنین، سابسکرایب کنین و زنگوله رو فشارین و همچنین این ویدیوها رو با دوستاتون هم به اشتراک بذارین. و چنانچه سوالی هم هست خیلی خوشحال میشم که در قسمت کامنت های زیبای شما رو هم ببینم. تا درودی دیگر، بدرود. خداوند یار و نگهدارتان. خداحافظ.